اوف خدایا چه روز پرمشغله‌ای بوده. اول امتحان بعدم اهدای خون. آره چه دکتر بی‌ادبی هم بود. اینقدر محکم سوزنه تو انگشتم فرو کرد که هنوزم درد داره. فکر کنم اونا اومدن. چی کار کنیم؟ مومنه هرچی بشه من نمیخوام برم پیششون. باشه تو نگران نباش، برو داخل. من به داداش سایم زنگ میزنم میام. باشه اما تو حواست به همه چی هست نه؟ آره تو نگران نباش. الو داداش سایم، شما کجایین؟ یه مسئله مهمیه واسه ویدا خواستگار اومده. زود بیاین اینجا. چی شد؟ ویدا تو نگران نباش، من به داداش سایم زنگ زدم، اون الانا میرسی. خوبه. ویدا لطفاً آبروی منو حفظ کن. به خاطر من یه بار برو ببینشون. آبجی فریحه چرا این کارا رو میکنین؟ من نمیخوام ازدواج کنم. بابام بهتون گفته که نمیخواد من الان ازدواج کنم. عمو جان و زنمو تقریبا از این وصلت راضی هن. مزمل پسر خوبیه، مطمئنم تو هم خوشت میاد. بیا با من لطفاً. آبجی فریحه لطفاً بهش فشار نیارین لطفاً. مومنه تو دوست ویدایی و من خواهرش. من خوبی و بدیشو خیلی خوب میدونم. بیا دیگه زود باش، بیا بدو زود باش. بیا دختر. بشین. مزمل من داشتم فکر میکردم تو و ویدا با هم حرف بزنیم. اگه اینجا راحت نیستین برین تو حیاط حرف بزنیم. فریحه دخترم وقت غذا شده، من غذا بکشم ره؟ نه انشالله یه وقت دیگه. الان واسه کار خیر اومدیم حرف بزنیم. ببین زن دادش زینب، از طرف ما که قبوله. حالا شما اگه میخواین تحقیق کنین میتونین انجام بدین. تحقیق واسه چی؟ دخترمون فریحه تو خانواده شما عروسه، ما از طرف شما خیالمون کاملا راحته. باشه پس فعلا با اجازتون میریم. دفعه بعدی انشالله واسه یه تعیین تاریخ نامزدی و اینا میاییم. این کارا لازم نیست، مستقیم عقد کنن. چند روز دیگه قراره که واسه سایمم زن بگیریم.